اگه حوصله آشپزی نداری یا پرمشغله‌ای، این ویدیو مخصوص خودته. ناگت مرغ با آسون ترین و راحت ترین روش. سلام، به کانال ما خوش اومدین. یک عدد سینه مرغ کامل و به همراه یک پیاز متوسط که پیازمون رو 4 قسمت کردم. 4 حب سیر، 6 قاشق غذاخوری پودر سوخاری. برامون خیلی جالبه بدونیم از کدوم شرح کشور برنامه ما رو میبینید. برامون توی کامنت ها بنویسید. 100 گرم پنیر پیتزا یا چدار یا پارمزان. 1 قاشق چایخوری نمک، 1 قاشق چایخوری فلفل سیاه، 1 قاشق غذاخوری سس خردل، 1 قاشق غذاخوری سس کچاپ. خب بریم که موادمون رو با هم میکس کنیم. من میکسرم رو جابجا کنم تا به برق دسترسی داشته باشم. میکسر رو روشن میکنیم و انقدر میذاریم تا کاملا لئو ترکیب بشه. اگه غذا ساز نداری میتونی از مرغ چرخ شده استفاده کنی و سیر و پیازم رنده کنی. باید به این صورت در بیاد. از مواد برمیداریم و بهش شکل میدیم. اول گرد میکنیم، بعد کمی پهن میکنیم و توی پودر سوخاری میغلطونیم. اگه هنوز عضو کانالمون نشدی دکمه سابسکرایب رو بزن تا آموزش های بعدیمون از دست ندی. این آسون ترین و سریع ترین پخت ناگت خونگی هست. همه رو به همین صورت آماده میکنیم. اگه همون موقع میخواید درست کنید بهتره بعد از پوشش دادن با آرد سوخاری حدود 20 دقیقه توی یخچال بذارید بمونه تا موقع سرخ شدن پودر ازش جدا نشه. بعد از 20 دقیقه میریم تا ناگت‌های مرغمون رو سرخ کنیم. داخل تابمون روغن میریزیم. ناگتامون رو از یخچال بیرون میاریم. ببینید چقدر خوب آرد بهش چسبیده و ناگتامون آماده شده. خب حالا داخل روغن سرخ میکنیم. داخل فر هم میتونید این ناگتا رو بپزید که یه پخت سالم تره. برای نگهداریشون توی فریزر توی یه ظرف دربدار میچینیم. یه ردیف که چیدیم اگه باز ظرفمون جا داشت روی هم نمیذاریم، بینشون کاغذ روغنی پهن میکنیم و یه ردیف دیگه میچینیم. من این ناگت رو واسه خواهرام درست کردم. اونقدر خوشمزه بود که به خودم نرسید. راستی ویدیو بعدیمون رو از دست ندین که غذای واقعا خوشمزه و ساده با موادی که در دسترستون هست داریم براتون. دوستان با یه سابسکرایب خوشحالم کن و با لایک های قشنگتون کمک کنید بیشتر دیده بشیم. روز خوبی داشته باشید. نوش جونتون.